از به دنیا آمدن در یک شهر روستایی و یک خانواده مذهبی تا رنک یک پورن دنیا. این داستان عجیب و جالب لانا رودز، مروارید پورن. سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز کانال مدیاورس. من حسنم و خیلی خوش اومدید و اولین ویدیو از سینما مثبت 18. تو این ویدیو میریم سراغ زندگی نامه لانا رودز معروف که اکثرتون اون رو میشناسید. حتما ویدیو رو لایک کنید، کانال رو هم برای حمایت از من سابسکرایب کنید تا بدون معطلی بریم سراغ ادامه ویدیومون. آمارا لینی میپل به دنیا آمده در 6 سپتامبر 1997 یا 16 شهریور 1375. لانا توی یک شهر روستایی به اسم مکنری در ایلینوی شیکاگو به دنیا آمد. اون در کنار 2 خواهر، 2 برادر و مادرش توی یک خونه زندگی می‌کردن. اما اگه فکر می‌کنید زندگی توی یک شهر روستایی خوش آب و هوا با خواهرها و برادرهای زیاد زندگی خوبیه، سخت در اشتباهید. در واقع لانا در کنار مادرش و خواهر بزرگتر از خودش زندگی می‌کرد. مادر لانا یک زن مذهبی و تنها و الکلی بود و در نقطه مقابل متاسفانه خواهر بزرگتر لانا دچار اسکیزوفرنی شدید بود، به طوری که لانا و مادرش هر هفته درگیر خودکشی‌های ناموفق این دختر بودند و همین موضوع باعث شده بود تا لانا توی سن کم دچار افسردگی، اضطراب و استرس شدید باشه. این زندگی باعث شده بود تا اون آرامش رو در بیرون از خونه و همراه دوست پسرش تجربه بکنه. اما این تازه شروع ماجرا بود. لانا 15 ساله دوست پسر 18 ساله داشت و این پسر عضو یک باند سرقت و جابجایی مواد مخدر بود و این باند متاسفانه اونا لانا رو هم وارد بازی خودشون کرده بودن. اونا لانا رو دم در خونه تومه‌هاشو میفرستادن و اون از خدا بیخبر. زمانی که با اعتماد در رو باز میکرد، افراد این باند وارد اون خونه میشدن و اون خونه رو غارت میکردن. اما اوضاع اینطوری پیش نرفت. پلیس مدتی بعد لانا و اعضای این باند رو دستگیر کرد. با اینکه لانا حتی 1 سنت هم به خاطر این کارها پولی دریافت نکرده بود، اما به خاطر همکاری و شرکت در این داستان 5 سال زندان محکوم شد. اما شانس با اون همراه بود و به خاطر سن کم و خوش برخوردیش این 5 سال به 1 سال کاهش پیدا کرد. بعد از اینکه لانا از زندون در اومد، اول درسش رو تمام کرد و در بعد و تولد 18 سالگیش به شیکاگو رفت تا اونجا بتونه کار کنه. لانا تو یک بار شروع به کار کرد و اونجا به عنوان متصدی بار و گاهی هم رقاص فعالیت میکرد. همه چیز از اونجایی شروع میشه که این دختر با پسری به اسم الکساندر آشنا میشه. پدر این پسر یکی از تهیه کنندگان فیلمای این صنعت بود و اون باعث معرفی لانا به پدرش و وارد شدن لانا به این صنعت شد. اما اگه فکر کردید که یک دختر 18 ساله به همین راحتی قبول میکنه تا وارد همچین صنعتی بشه، سخت در اشتباهی. برای اینکه بفهمیم یک دختر چطوری توی این شرایط وارد این صنعت میشه، باید چند تیکه پازل رو کنار هم بچینیم. برای تیکه اول پازل باید برگردیم به چندین سال قبل، درست زمانی که لانا 13 سال سن داشت. همونطور که گفتم، اوضاع خانواده بسیار متشنج بود. در اون زمان برنامه بسیار پرطرفداری در تلویزیون آمریکا پخش میشد. این برنامه یک ریالیتی شو به اسم The Girl Next Door بود. در واقع داستان این برنامه در مورد مالک، بنیانگذار و رئیس پلیبوی بود که داستان در مورد خودش و دوست دختراش بودن که در این امارت زندگی میکردن. از اونجایی که خانواده لانا یک خانواده مذهبی بود، طبیعتا لانا اجازه نداشت همچین برنامه‌هایی رو تماشا بکنه، ولی اون به صورت کاملا اتفاقی یک شب که تنها بود این برنامه رو میبینه و شیفته این برنامه میشه. اون در سن 13 سالگی دخترهایی رو میبینه که غرق در پولن، لباسهای زیبا دارن، ماشین‌های گرون قیمت دارن و همش خوشگذرانی میکنن و اینجا بود که این دختر 13 ساله تصمیم میگیره تا در آینده به بهترین بازیگر این صنعت تبدیل بشه. قسمت دوم پازل زمانیه که لانا به زندان میافته. باید بدونید لانا در زمان زندان باکره بود، اما باکرگی خودش رو در زندان از دست میده. در واقع اون با زنهای دیگه شروع به رابطه میکنه و میفهمه که به جنس موافقش هم علاقه داره. و پازل سوم و آخر زمانیه که لانا در 18 سالگیش با الکساندر آشنا میشه و دستمزد زیاد باعث میشه تا اون به این صنعت رو بیاره. بعد از اینکه لانا شروع به کار میکنه، یکو ازدواج میکنه، اون هم با یک مرد ایرانی. اما بریم سراغ همسر اول لانا. اون یک مرد ایرانی الاصل بود که خانواده اون در شیکاگو رستوران داشتن و حالا خود اون مالک رستوران بود. در واقع پدر و پدر بزرگ این مرد ایرانی بودن. در اینترنت هیچ اسمی از این مرد نبود و خود لانا اون رو به اسم بیگ دد صدا میکرد که آیدی این اینستاگرامش هم بیگ دد بود. در مواقعی هم در ویدیوها اون رو جی جی صدا میکرد.
در طول فعالیت لانا این دو نفر 5 سال تمام با هم زندگی کردند و به دلایل نامعلومی کاملا توافقی از هم جدا شدند. در بین سالهای 2016 تا 2018 لانا به اولین بازیگر این صنعت تبدیل شده بود که رکوردها را جابجا می‌کرد. 50 شرکت فیلمسازی برای بستن قرارداد با لانا صف بسته بودند و خوشبختانه یا متاسفانه لانا هم دست رد به سینه هیچ کدوم نزد. فقط طی 2 سال لانا رنک 1 پورن دنیا قرار گرفت و به پربازی ترین و پربیننده ترین مدل این صنعت تبدیل شد. حتی اون طی 2 سال 10 جایزه رو هم از این صنعت برنده شد. اما به طرز عجیبی در سال 2018 اون از پورن خداحافظی کرد. اما مدت زیادی نگذشت که پول کار خودش رو کرد. شرکت کانادایی برازرز بزرگترین رقم تاریخ پورن رو امضا کرد و لانا رو به این صنعت برگردوند. اما در ادامه فقط 1.5 سال طول کشید تا اتفاقاتی باعث شد که اون برای همیشه از این صنعت کناره‌گیری کنه. اون در یکی از مصاحبه‌هاش میگه کاری که اون در یکی از صحنه‌ها انجام میده باعث شده بود تا ضربه روحی بدی بخوره و حتی تا مرز خودکشی هم پیش بره. Down their throats, their sorry. Oh, don't cry. اگه میخواید بدونید اون قسمت چی بوده در کپشن براتون نوشتم. اما لانا بعد از خداحافظی از پورن شم اقتصادی خودش رو نشون داد. اون با تبدیل کردن عکساش به NFT و فروختن اونها 3 میلیون دلار ناقابل به جیب زد. مدتی بعد لانا با لوگان پاول یوتیوبر معروف آشنا شد و بعدش هم با دوست خود لوگان مایک مایلاک که خودش هم یک یوتیوبره وارد رابطه میشه و روزهای خوش اون شروع میشه. اما باز هم مدت زیادی نمیگذره که طی خیانت این دو نفر با هم دیگه این رابطه هم تموم میشه. بعد از 3 ماه لانا بارداری خودش رو اعلام میکنه و مایک مایلاک میگه که پدر اون بچه نیست و با آزمایش دادن حرفش رو ثابت میکنه. از اونجایی که لانا نمیگه پدر بچه‌ش کیه، لوگان پاول در یکی از استریم هاش به صورت کاملا اتفاقی فاش میکنه که پدر این بچه یک بسکتبالیست معروف از NBA آمریکاست. اما مردم همیشه در صحنه تونستن 2 بسکتبالیستی که بیشترین ارتباط با لانا رو دارن رو جدا بکنن و مشخص شد که کدوم یکی از این 2 نفر پدر اون بچه است. یکی از این 2 ورزشکار کوین دورانت معروفه و نفر دوم هم بسکتبالیست معروف بلک گریفینه که خود این آقا پدر بچه است. اما بذارید چند تا حقیقت جالب از لانا روز بهتون بگم. اون توی یکی از مصاحبه‌هاش فاش میکنه که یکی از فوتبالیستان معروف رئال مادرید به اون پیام داده بود و به اون درخواست دوستی و رابطه داده بود. از اونجایی که لانا اسم اون رو فاش نکرد ولی باز هم مردم همیشه در صحنه تونستن این بازیکن رو پیدا کنن. این آقای بخت برگشته کسی نبود Wait for it. Here it comes. Almost there. جز گرت بیل معروف. نکته بعدی راجع به اصالت اونه. اون در اصل اصالت آمریکایی نداره و اصلیت اون به کشور اسلوونی برمیگرده. حتی جالبه که بدونید سال 2015 لانا تو مسابقه ملکه زیبایی آمریکا شرکت میکنه اما بدون به دست آوردن رتبه‌ای از این مسابقه حذف میشه. شاید باور نکنید اما این دختر تا 16 سالگیش 20 بار توسط پلیس آمریکا دستگیر شده و معتاد به هروئین هم بوده که توی زندان این مواد رو ترک کرده. اون توی یکی از مصاحبه‌هاش گفته از زمانی که رنک 1 پورن دنیا بوده شرمنده است و حاضر تمام پول و شهرت و ثروتش رو بده تا این اتفاق از زندگیش پاک بشه. اما برسیم به مهمترین قسمت این ویدیو، یعنی جواب دادن به 2 سوالی که شاید برای خود شما هم سوال شده باشه. سوال اول اینه که چرا لانا باید در صحنه‌هایی بازی بکنه که باعث ضربه روحی و این اتفاقات بشه؟ اگه نمیدونید باید بگم در صنعت فیلم‌های بزرگسالان هیچ چیز به زور و اجبار نیست. تمام فیلم به صورت یک سناریوی فیلمنامه‌ای به بازیگر تحویل داده میشه و بازیگر بعد از خوندن این سناریو میتونه قراردادش رو امضا کنه. سوال دوم اینه که چه اتفاقی افتاده که لانای معروف و زیبا تبدیل به یک دختر لاغر با صورتی استخوانی و رنگ پریده شده؟ در واقع هر 2 سوال یک جواب داره. باید بگم لانا سالهای زیادیه که به اختلال روانی BPD یا همون اختلال شخصیت مرزی مبتلاست. اختلالی که باعث شده تا اون برای اینکه بهترین باشه دست به هر کاری بزنه و هر چیزی رو امتحان بکنه. این قضیه به خاطر اینه که افرادی که از این اختلال رنج میبرن در واقع همیشه ترس از رها شدن دارن و به خاطر همینم دست به هر کاری میزنن که همیشه در مرکز توجه باشن. خیلی ها فکر میکردن اون بیماره و حتی سرطان داره، اما اون در یک مصاحبه گفت چون از هیکلم خوشم نمیومد و به نظرم ایدئال نبودم خودم رو لاغر کردم و برای رسیدن به بهترین ورژن خودم حتی خودم رو از این هم لاغرتر میکنم. غذا خوردن زیاد یا گشنگی‌های بیش از حد، داشتن رابطه‌های جنسی فوق‌العاده خطرناک، ترس از رها شدن و کافی نبودن تنها چند مورد کوتاه از 10 علائم این بیماریه. لانا امروزه میگه که هیچ شباهتی به چیزی که شما در فیلم‌ها دیدید نداره و اون به شدت آدم خنثی و بی‌حسیه. اما لانا روز در حال حاضر یک یوتیوبر شده و 2 کانال یوتیوب داره و در کنار اینها برند لوازم آرایشی خودش
رو هم راه انداخته و همراه با پسرش زندگی میکنه. دوستان نظر شما چیه؟ آیا به نظرتون پول باز هم باعث میشه تا لانا مثل 80% بازیگرهای این صنعت باز هم به این صنعت برگرده یا نه؟ این اولین ویدیو از سینما مثبت 18 بود و هر ماه 3 ویدیو از این دسته براتون منتشر میکنم. قسمت بعدی این ویدیو هم معرفی 10 پرنستار ایرانیه. اگه هنوز ویدیوی بزرگترین رسوایی‌های جنسی هالیوود و 3 فیلمی که باید قبل از مرگ ببینیم رو ندیدید، حتما برید و این دو ویدیو رو توی کانال تماشا کنید. اگه از ویدیو لذت بردید، حتما ویدیو رو لایکش کنید و برای حمایت از من کانال رو هم سابسکرایب کنید. تو این روزها خیلی مراقب خودتون باشید عزیزان و تا درودی دوباره. خدا یار و نگهدارتون.